جراح و متخصص در درمان درد از دانشکده پزشکی دانشگاه هاروارد. ناکسیکر برطرف کننده دردهای عضلانی، مفصلی، عصبی و استخوانی. با سلام و درود خدمت تک تک شما بینندگان عزیز شبکه جهانی تلویزیون ایران. امیدوارم در هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. باعث افتخار من هست که در کنار آقای دکتر رضا قربانی هستم. ایشون از واشنگتن تشریف آوردن و با برنامه‌های خوبی که با آقای مؤذنی محمد رضای خودمون داشتن معرف حضور تک تک شما عزیزان هستند. آقای دکتر رضا قربانی جراح و متخصص درد و درمان از دانشکده پزشکی هاروارد هستند. ایشان فوق تخصص خود را نیز در رشته جراحی درمان درد از همین دانشگاه گرفتند و در حال حاضر در واشنگتن دی سی مشغول درمان بیماران خودشون هستند. و خوش آمدی داریم خدمت آقای دکتر رضا قربانی. سلام آقای دکتر. سلام عرض میکنم. سلام به بینندگان عزیز تلویزیون ITN هر جای دنیا که هستین. امیدوارم که روز خیلی خوبی داشته باشین. خیلی خوش آمدین آقای دکتر. دیشب هم که شما رو دیدیم در برنامه استار میوزیشن که اسپانسر اون برنامه بود ناکسیکر، و به هر حال ناکسیکر همه گیر شده و همه جا اسمش برد زبان ها هست، به خصوص کسانی که احیانا یک کمی هم دچار دردهای دست و پا و کلیه بدن هستند که به خوبی ناکسیکر رو الان میشناسن. و بسیار خوشحالیم که ما افتخار داشتیم که دیشب خدمت شما بودیم. ستار میزوشن یه بسیار برنامه بود که آقای ایمان هوشمند از واشنگتن هستن. من باشون افتخار داشتم که حدود 5-6 ماه پیش آشنایی داشتم و این برنامه رو درست کرده بودن که یک هنرمند ایرانی پیدا بکنن مثلا ستار. بله. و اینا حدود 500-600 تا مثلا که 6-7 ماه پیش به وبسایتشون برنامه هاشون رو میدادن. بعد یه مقدار قاضی هایی بودن که مثل اندی خواننده محبوب ایرانی و چندین قاضی دیگه اینا رو تک تک به اصطلاح هضم میکردن. بعد اینا مونده بودن به فینالیستا و دیشب اون برنامه بود. کمپانی ناکسیکر به اصطلاح افتخار داشتن که اسپانسر این برنامه بودن از حدود 6-7 ماه پیش. و ما آرزوی موفقیت میکنیم به آقای ایمان هوشمند که خیلی برنامه خیلی خوبی بود. بسیار بسیار برنامه خوبی بود و دو نفری که انتخاب شدن واقعا حقشون بود برای انتخاب در این مسابقه و به هر شب بسیار خوبی بود. خوشحال شدیم که شما رو هم به همراه خانواده دیشب اونجا دیدیم و امروز هم در استودیو آقای دکتر حضور دارن و مثل خیلی از یک شنبه ها که در از واشنگتن تشریف میارن به لس آنجلس برنامه امروز رو آغاز میکنیم. و میدونید که این برنامه در مورد درد و درمان درد هست و امروز از آقای دکتر غیر از اینکه دوست داریم در مورد ناکسیکر به ما توضیح بدن، در مورد پیشگیری از درد میخوایم که توضیح بدن که چه کار کنیم. به هر حال همه آدم ها در سن و سال های مختلف یا در اثر فعالیت‌های بیش از اندازه‌ای که شاید داشته باشن یا در اثر بیماری‌ها یا در اثر ضعف بالاخره دچار درد میشن در ناحیه‌ای از بدنشون. چه کار باید بکنن آقای دکتر که بی موقع دچار درد نشن و بتونن پیشگیری بکنن، از بدن خودشون مراقبت بکنن که احیانا این دردهای ناراحت کننده به سراغشون نیاد؟ خانم مکنک، معمولا ما هر هفته در مورد یک درد به خصوصی صحبت میکنیم و دلیلش و درمانش. امروز میخواستیم صحبت کنیم در مورد پیشگیری کلی از دردهای مختلف و مریضی های مختلف. قبل از اینکه صحبتتون رو بکنیم من میخواستم یه پیغام بدم برای بینندگان عزیز. اول در مورد تلفنایی که به شرکت ما میزنن برای ناکسیکر. یه مقدار از هموطنان ایرانی در آمریکا به اصطلاح زنگ زده بودن و به شما مثلا اینکه انتقاد کردن که به اصطلاح تلفن‌ها خطا مشغوله یا جواب نمیدن. ما انتظار نداشتیم که اینقدر در جامعه ایرانی این کرم ناکسیکر بتونه رشد به این سریعی بکنه. و خوشبختانه رشدش رو کرد.
و ما تونستیم که این یکی دو هفته قبل بود دو تا دختر خانم ایرانی اتفاقا که هم به زبان ایرانی مسلط دارن هم به انگلیسی، الان تمام وقت بین 9 صبح تا 6 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا بله. بتونن تلفونا رو جواب بدن که هموطن ایرانی که زنگ میزنن اگر روی خط باشن یه پیغام بذارن حتما چند دقیقه بعد بهشون زنگ خواهند زد و بله. دوباره به فارسی هم باهاشون صحبت میتونن بکنن و این برنامه رو میخواستیم به اصطلاح درست کردیم که انتقاد ازمون کمتر بشه و همه که به اصطلاح از توی آنلاین میتونن دوباره اردر بدن. داروخانه هایی توی کالیفرنیا الان حدود فکر کنم 6 7 تا هستن که ناکسیکر رو دارن بله. و در نیویورک و در جاهای دیگه هستن که اگه بخوان داروخانه ها برن. یه مقدار هموطنان از اروپا به ما خیلی زنگ میزنن و یا اوردر میدن روی بله. کامپیوتر به اروپا فرستادن ناکسیکر ما میتونیم بفرستیم ولی بله. قیمت پستش خیلی زیاد میشه اگه بخوان مثل آمریکا در عرض 3-4 روز سریع بفرستن سریع بله. و به اصطلاح ما چون میخوایم خرج هموطنان زیاد نشه 19 دلار ندم به کرم 100 دلار 200 دلار فقط به پستش بدن که دو سه روزه به دستشون برسه. یه پست ارزونتر براشون گذاشتیم که بعضی موقع متاسفانه تا 10-12 روز شاید 2 هفته طول بکشه بله. که این کرم به دستشون برسه. ما بعد از یه چند روزی که این اوردر میدن زنگ میزنن یا کامپلین میکنن از روی کامپیوتر که نرسیده چطور شده و به اصطلاح ما اینا رو در آمریکا ترک میکنیم که دقیقا بهشون بگیم چه روزی میرسه ولی با این پستی که به میفرستیم به اروپا اینو نمیتونیم به اون دقیقی ترکش بکنیم باز میگم چون ارزون تره و اینو به اصطلاح هموطنان یه خورده باید صبور باشن در این مورد و اینو در چند هفته به دستشون میرسه. یه راهش اینه که اگه بخوان که بین خریداشون این زمانی وقفه نیفته میتونن چند تا اوردر بیشتر در یک جا بدن بله. که یه تخفیفایی براشون هست که همچین کاری میتونن بکنن. در مورد اروپا با آمریکا یه مقدار فرق داره. من هفته پیش اتفاقا فرانسه بودم بله. و خدمت یکی از هموطنانمون تنیس بازای مشهور آقای منصور بهرامی که شاید خیلی بینندگان با ایشون آشنایی داشته باشن در فرنچ اوپن تنیس بازی میکردن بله. از این موقع استفاده میکردم به داروخانه های فرانسوی میرفتم. توی آمریکا هم سوپرمارکت ها میتونن اینو بفروشن بله. چون نسخه نیستش درست. و هم داروخانه ها میتونن بفروشن. توی اروپا یه مقدار فرق داره. سوپرمارکت ها هیچ دواهایی نمیتونن بفروشن بعد اینا داروخانه های حتی مسکن ساده نه اینا رو نمیتونن اوکی. این یه چیز به اصطلاح مثل این که قانوناشون بود که داروخانه ها خیلی قوی تر بودن نذاشتن این بیزنسشون از دست بدن به سوپرمارکت ها بله. و این به اصطلاح سوپرمارکت ها ایرانی هم نمیتونن مثل این که اینو بفروشن بله. بعد این فقط تو داروخانه ها باشه بعد اونم باز به اصطلاح از طریق قانونی باید جوازهای مختلف گرفت بله. حالا ما داریم صحبت میکنیم با نمایندگی هایی که توی اروپا بتونن اینو از طریق قانونی وارد اروپا بکنن. باز این ماها شاید طول خواهد داشت بله. شاید یه مقدار بیشتر و تا اون موقع فقط میگم میتونن از آنلاین آرده بدن یا اگه مسافرهایی باشن که بتونن براشون ببرن. باز در مورد مسافر در مورد ایران خیلی از بله. بینندگان از ایران هم خیلی ما خیلی داریم من واقعا شرمنده هستم که هنوز نتونستیم از طریق قانونی میخوایم به ایران اینو ببریم که هموطنان بتونن استفاده بکنن. خلاصه خیلی ایمیل به من میزنن گلایه میکنن که و من خلاصه شرمنده هستم که به ایران هنوز نرسیده ولی باز ما میخوایم از طریق قانونی اینو وارد بکنیم بله. که بتونن تمام داروخانه ها داشته باشن و مردم بتونن از این استفاده بکنن بله. خلاصه قبل از شروع برنامه میخواستم در این مورد مقدار براتون صحبت بکنم و بینندگان عزیز که ما فعالیتامونو داریم میکنیم که به همه تون بتونیم ناکسیکر رو به موقع و در اسرع وقت با قیمت خوب بهتون برسونیم بله. به هر حال این هم جزء مسائلی هست که یک بیزینس موفق که در جامعه ایرانی اینقدر زود واقعا این پماد بسیار خوب ناکسیکر که خود من هم
یکی دو بار که مشکل زانو داشتم استفاده کردم و به محمد رضا گفتم، گفتم واقعا چون خیلی محصولات هست در دسترس عزیزان که حالا یا بوی زیاد جالبی هم نداره، ولی این محصول چقدر خوب هست بدون بو، حتی پوست رو هم چقدر نرم میکنه و درد رو سریع میبره از بدن، و چقدر خوب هست که عزیزان اینقدر استقبال کردن. ولی صبر داشته باشید، دارن برنامه های فرستادن رو ارگانایز میکنن که به زودی به دست تک تک شما عزیزان برسه. تلفن 1-800 رو از اروپا هم میتونن بگیرن؟ بله، از اروپا هم میتونن زنگ بزنن، از ایران هم میتونن زنگ بزنن، و بعضی از هموطنان که زنگ میزنن یا از ایرانی از اروپا، اگه شماره تلفنشون رو بذارن ما میتونیم باهاشون تماس بگیریم. اینم حتما هر چه زودتر براشون اتفاق خواهد افتاد. خب پس فرمودن که دو دختر خانم ایرانی پاسخگوی تلفن ها خواهند بود و شما عزیزان تماستون رو بگیرید، ثبت کنید، حتما به شما زنگ خواهند زد و اوردر شما رو خواهند گرفت. خب بریم راجع به پیشگیری درد صحبت بکنیم آقای دکتر. چگونه به هر حال میشه بدن رو مراقبت کرد که درد هر چه دیرتر به سراغش بیاد؟ هر دیرتر متاسفانه یه چیز به اصطلاح ژنتیکی هستش که هیچ دستمان نیستش. به اصطلاح پدر مادرمون رو نمیتونیم انتخاب بکنیم، میگن دوستان رو میشه انتخاب کرد، فامیل رو نمیشه انتخاب کرد. ولی خب این ما میتونیم یک مقداری کنترل بکنیم که به اصطلاح در مریضی های کمتری داشته باشیم، و اکثر مریضی ها دردی با خودشون دارن. بله. کلن درد یا از مریضی میاد یا از ورزش. مثلا ما هفته های پیش خیلی صحبت کردیم که ورزش چیز خیلی خوبیه برای عضلاتون، برای مفصلتون، باعث میشه که گردش خون خیلی بهتر بشه. هرچی گردش خون بهتر بشه به عضلات و مفصلا، به عصبا، بسیار اینا سالمتر میمونن. ولی بعضی موقع متاسفانه ورزش خودش یک دردهایی به وجود میاره که خیلی کوتاهه. بله. و با استفاده از مثلا پماد ناکسیکر میتونن من جمعه که ورزش میکنن این دردهای کمشون رو کمتر بکنن و در آیندهشون این برای بدنشون بهتر خواهد بود. بله. بعضی از مریضی هستن که اینا باعث درد میشن، و باز میگم این ژنتیکی مقداری هست، ولی ما کنترل میتونیم بکنیم. یکی از دردهای خیلی رایج کمردرد مثلا. بله. و کمردرد خیلی دلایل مختلفی داره که در هفته های قبل صحبتش کردیم. یکیش همین دیسکای هسته که کمرتون هستن، آرتروز، و وزن خیلی چیز مهمیه. درست. همیشه من به مریضام میگم و خیلی متوجه شدم که همین جالب بود، هفته پیش که میگم در اروپا بودم دیدم خیلی مردم توی خیابونا لاغرتر هستن در آمریکا که شما میبینین، و این اکثرش به خاطر این غذاهایی که در آمریکا میخورن، خیلی فست فود هستش، چربی داره. بله. و بسیار مقداراش خیلی زیاد هستش. درست. و توی نیویورک حدود 2-3 هفته پیش بود که خواهن شهردار نیویورک میخوان یه قانونی بگذرونن که این سودا یا مثل کوکاکولایی که بله. میخورن مقدارش کمتر باشه. الان شما توی نیویورک فرض کنه جاهای دیگر میخوان برین، این لیوانایی که بهتون میدن به این بزرگیه. درست. و پرش مثل این کوکا و سودا هستش که اینا یه مقدار قند توش داره، یه چیزایی داره که میتونه به وزنتون به اصطلاح اضافه بشه، و وزن که اضافه بشه باعث میشه که کمردرد به وجود بیاد، مرض قند، خیلی مریضی های دیگه هستش. بله. از بابت پیشگیری، خب وزنتون اگه کنترل بکنین خیلی چیز مفیدی هستش. بله. یه چیز دیگه که کلن به اصطلاح بدنتون داره هر روز براش اتفاق میفته، مثل اینه که داره به اصطلاح هر سلولاتون هر روز اینا اکسیژن میگیرن، اینا غذاهایی میگیرن، و این
غذاها رو استفاده میکنن، انرژی تولید میکنن که سلولای مختلفی درست بکنن. این تمام ارگانهای مختلف بدنتون، عضوهای مختلف بدنتون هست. وقتی که این سیستم داره به وجود میاد، یه سمومی توی بدنتون به وجود میاد که به انگلیسی بهش میگن فری رادیکال یا اکسیدنت. این سموم توی بدنتون خواهد بود و خب یک مثل هر مثل سم مختلفی یه ضررهای مختلفی داره. اگه بتونین شما البته پیشگیری این سموم رو کمتر بکنین، کلن برای بدنتون این بهتر خواهد بود. بله. قرص و یا کپسول ناکسیکر یکی از اون مثل دایتری ساپلمنت هایی که بهش میگن، مثل ویتامین ها که مردم میتونن استفاده بکنن که این سموم رو کمتر بکنن. خیلی جالب بود این عصاره های گیاهی که ما استفاده کرده بودیم نه تنها برای درد کمک میکنن و التهاب رو کمتر میکنن که اکثر دردها از اینفلامیشن و التهاب میاد، یک مزایای دیگه دارن که اینا این سموم رو کمتر میکنن و این به طور چیز اتفاقی بود که ما از این تونستیم استفاده کنیم. و این کپس ما اول قرص ناکسیکر رو درست کرده بودیم قبل از پماد، نه موقعی که پماد درست کردیم قرص هم درست کردیم. بله. ولی این قرص بود، کپسول نبودش. اوکی. و یک مقدار لیمیتدی داشتیم و این خیلی سریع به فروش رفتش. بله. و خیلی از مردم خوششون اومده بود چون میگفتن ما مثلا درد داریم از پایین پامون تا به سرمون. بله. کرمو نمیتونیم همه جا به مالیم، شما آیا قرصی دارین؟ معمولا مردم قرصای درد اگه نخوان قرصای نسخهی بخورن مثل آسپیرین یا ناپروسین ادویل اینا رو میخورن و اینا خب هم شیمیاییه هم یک ضررهای مختلفی داره، میتونه به کلیه ضرر بزنه، به استامک یا شکم صدمه بزنه. بله. میده. بله. و خوبی این ناکسیکر اینه که طبیعیه و بسیار ضرری خیلی کمتر از تمام این چیزهای شیمیایی میتونه داشته باشه و این عصارهایی که ما انتخاب کردیم مقدارشون کمن، ولی چون این هفته رو ما با هم قاطی کردیم اینا قدرت عصارهای دیگر رو بیشتر کردن. درست. و این بسا قرصا خیلی محبوب شد، ولی یه کمپلینی که مردم داشتن میگفتن قرصا چون من هفت عصاره گذاشتم خیلی بزرگتر شده بود. بله. و قورت دادنش سخت‌تر بود. خلاصه ما فکر کردیم چه کار بکنیم که این برنامه رو درست کنیم و اینو به عنوان کپسول میخواستیم درست کنیم. بله. که رفتیم لابراتوار و اینو به طور کپسول درست کردیم. باز اینا خیلی تکنیکلی من جزئیاتش نمیخوام بگم، ولی خیلی سخته، همینجوری نیست که شما مثلا غذا درست میکنیم بین آشپزخونه همه رو به هم قاطی بکنیم. درسته. دوباره بشه یه کپسول یا قرص. دقیقاً. اینا باید همه توی با هم به اصطلاح باندشون بمونه، فرم فرق داره با کپسول با قرص. خلاص مدتی طول کشید ما این کپسول رو درست کردیم، ولی هر چیز آمریکا خب قانونای خوب و بدی داره. خوبی پزشکیش اینه که به سادگی نمیذارن هر چیزی وارد بازار بشه. درست. بعدش اینه که خب زمان داره، طول میکشه. ما این قرصا رو فکرم دو سه هفته پیش بود با مرزا قول دادیم که تا این ماه میاد، ولی هنوز ما منتظر اون جوازهای آخرش هستیم. بله. که به بازار بیاد. درسته که همون قرصه و FDA میدونه، ولی چون از یه فرمش به یه فرم دیگه عوض شده. بله. ما باید تمام این مراحل رو بگذرونیم و این امیدوارم تا ماه دیگه هرچه زودتر برسه. و خوبیه این به اصطلاح همین قرص که میگفتم، شما پیشگیری که میگفتیم، اگه شما بتونین پیشگیری بکنین این سموم بدنتون رو کمتر بکنین از مثل قرص های ناکسیکر که یکیش هست، این برای دردتون کمتر میشه و مریضی های دیگه که امکان داره که در آینده براتون میشه کمتر بشه. البته میگم این قرصی نیست که هر مریضی از بین ببره، ولی کلا شما رو سالمتر نگه میداره. بله. مثل ویتامین که میخورین. درست. در مورد ویتامین ما چون به اصطلاح نه تنها شرکتمون و مثلا کار من اینه که درمان درد بکنم، همیشه دوست دارم که پیشگیری هم بکنم. مثل مریضامون که میایم صحبت میکنیم میگیم که خب ما کمرتون رو میتونیم تزریق بکنیم، میتونیم عمل بکنیم، ولی شما پیشگیری بکنین، وزنت رو کمتر بکنین، سالمتر باشین، ورزش بکنین، کلا همیشه سیگار نکشین. من این پندها رو به مریضام میدم. یه کارهای دیگه به جز پند که میتونم به مریضا بدم اینه که این مثل دواهایی بدم که اینا استفاده بکنن و بتونن سالمتر بمونن. بله.
اکثر مردم توی آمریکا و جاهای دیگه ویتامین رو استفاده میکنن. قرص های مختلف هست که با عنوان دایتری سپلمنت مثل ویتامین هست که استفاده میکنن که بدنشون رو سالم نگه بدارن. درست. این قرص ها هر قرصی اون قرص نیستش. مثلا اینکه من مثالی میزدم به یکی از هموطنانمون امروز، میگفتم هر قرمه سبزی دیگه ای نخواهد شد و اینا همه بستگی به اسارش داره. درست. شما اگه یک ویتامینی توی بازار برین بخرین، نوشته فرض کن ویتامین بی که برای عصبا خیلی خوبه، این ویتامین بی شاید با یه ویتامین بی دیگه فرق داشته باشه چون اسارشون خیلی فرق میکنه. بله. و حتی اگه دوزش یکی باشه، مثلا دو تا شیشه ویتامین بی هست ولی دوزشون هم یکی هست، ولی باز ممکنه متفاوت باشه. هم اسارش، هم اینو چجوری درست کردن. بله. و جذبش چطور خواهد بود. اوکی. چون هر چیزی که شما بخورین جذبش امکان داره فرق داشته باشه، چون اون بسه پرپریشن و طوری که درست کردن. ما میخواستیم که بسیار خیلی الان ویتامین ها و دایتری سپلمنت های مختلف وجود داره توی بازار، ولی خب ما میخواستیم یکی از بهترین ها رو به بازار بیاریم و الان حدود یک سالی هست که تحقیق میکنیم با کارخونه های مختلف و بتونیم که این عصاره های مختلف بهترین رو انتخاب بکنیم و تونستیم که الان چندین بسیار قرص های مختلف رو تا دو سه ماه آینده باز به بازار بیاریم. اینا فرمای ویتامین هستن، یکی ویتامین بی هستش که برای عصبا خیلی کمک میکنه، یکی روغن ماهی هست که بله. من دفعه اول که اومده بودم صحبت میکردم سالهای قبل، یکی از مقاله های توی نیو انگلند جورنال مدیسن من نوشته بودم با چندین دکتر دیگه در مورد این فیش اول یا قرص روغن ماهیه. درست. که خیلی به قلب کمک میکنه و به عروقتون کمک میکنه. خیلی هستن، من مادر خودم هر روز یک قرص روغن ماهی استفاده میکنن، ولی باز این روغن ماهی همه با هم فرق داره. ما یه دونه درست کردیم به اسم ناکسیکر که به بازار خیلی خواهد اومد و بله. این کمک میکنه به قلبتون و به عروقتون. برای مفصلاتون، مفصل شما امیدواریم که درد نداشته باشه، اگه داشت میتونین کرم ناکسیکر استفاده بکنین، ولی کارهایی که بستا میتونین بکنین این مفصلا رو جوون نگه بدارین، قرصایی هست که عصاره هایی وجود داره توش که این میتونه اون کارتیلج شما رو جوونتر نگه داره. اینا قرصایی هست که ما در جلوگیری کنه از جلوگیری رفتن. بکنه از بین رفتن. باز میگم شما اگه ورزش بکنین، اگه وزنتون کمتر بکنین، فرض کنین زانوتون مفصلش درد کمتری خواهد داشت یا بسیار کهنگیش کمتر خواهد شد. با این قرصایی هم که میخورین میتونین کمک بکنین با بسیار لایف استایلی که خودتون درست کردین. بله. و این کمک بکنه. بله. مجموعه تمام صحبتهای شما این هستش که باید به خودتون برسین، ویتامین های خوب رو استفاده بکنید، ویتامین هایی که چه مژده خوبی دادید آقای دکتر قربانی عزیز که به زودی ما شاهد آمدن ویتامین ها و ساپلمنت های مختلف برای مشکلات متفاوتی که عزیزان دارن به بازار خواهد اومد و به زودی میتونید از ویتامین ها و ساپلمنت های ناکسیکر هم در بازار آمریکا استفاده کنید. اگر اجازه بدید یه پروموشن ناکسیکر رو ببینیم، برگردیم دنباله صحبت های شما رو ادامه بدیم. ناکسیکر را معرفی میکنیم. ناکسیکر پماد ضد درد غیر روغنی بدون بو با اثر فوری و ماندگاری طولانی، محصولی 100% گیاهی بدون عوارض جانبی، تهیه شده توسط دکتر رضا قربانی، جراح و متخصص در درمان درد از دانشکده پزشکی دانشگاه هاروارد. ناکسیکر برطرف کننده دردهای عضلانی، مفصلی، عصبی و استخوانی. در مفصل شست دستم آرتروز دارم و این کار کردن منو خیلی سخت کرده بود، چون قادر نبودم موقع کار با سرنگ کار کنم. قبل از استفاده از ناکسیکر من مسکن‌های زیادی رو مصرف کردم، به خصوص روزهایی که سر کار بودم و باید دردم رو کنترل می‌کردم.
حالا به این نتیجه رسیدم که ناکسیکر بهترین دارویی بوده که روی شست دستم امتحان کردم. ناکسیکر به من در سر کارم خیلی کمک کرده. حالا راحت میتونم به سر کار بیام و نگران درد دستم به هنگام کار نباشم. حتی زمان انجام فعالیت‌های روزانه دیگم. من 100% ناکسیکر رو به شما پیشنهاد می‌کنم، چون تنها محصول و پمادی بود که آرتروز من رو درمان کرد و درمانش و اثرش طولانی بود نه کوتاه مدت. استفادهش بسیار راحته و اصلا گرون نیست. خب برگشتیم در خدمت شما عزیزان. هر کدوم از پروموشن هایی که پخش میشه از طریق تلویزیون با افرادی که واقعا درد داشتن، در جوامع مختلف حضور داشتن، چند تا ورزشکار بودن و به هر حال تمام صحبتهایی که میکنن از دردی که صحبت میکنن و بعد از استفاده از ناکسیکر دردشون از بین رفته، میبینید که چگونه شما هم که استفاده کننده ناکسیکر هستید دردتون سریع از بین میره و میتونید زندگی نرمالتری رو داشته باشید. خب آقای دکتر، قرص های ناکسیکر که فرمودید الان کپسول هاش به بازار خواهد اومد، فرمودید که بدون ساید افکت هست و عزیزان با خیال راحت میتونن در زمانی که درد دارن از اونها استفاده بکنن. نه تنها موقعی که درد دارن، ولی چون این برای بسیار ترمیم کلن بدن اون سومه گفتن، میتونن در روز اینو بخورن از یه ساپلمنت میتونن از ساپلمنت احتیاج نداره که درد داشته باشن. این به اصطلاح بونس که بهش میگن که دردم کمک میکنه، ولی بله. نمیتونن هر روز این دوتا قرص رو بخورن که کلن بدنشون رو سالم نگه داره. و اگه کلن دردی داشته باشن، میگم مثل آرتروز که تمام بدنشون باشه، این امکان داره که کمک بکنه. بله. باز من در هفته پیش برنامه های مختلف صحبت کردم، ما اینو گارانتی به هیچ کس نمیتونم بکنم که این تمام دردهای شما رو و هر دردی داشته باشه از بین ببره، چه این کرمه چه قرصش. ولی ما در این چند سال دیدیم اکثر مردم که استفاده کردن تونستن بسیار منفعت سودی ازش ببرن. و اگر که شما نتونستین دردتون با این قرص ها و یا پمادا از بین بره، به اصطلاح این حتما دکترتون رو ببینین. بله. چون راه های دیگه شاید خواهد بود که به اصطلاح پیچیده تره و از اونا باید استفاده بشه. بعضی مریضای خود من هستن که نه تنها ما راه های دیگه برای درمان دردشون داریم، ناکسیکر به بسیار کمک میکنه با اون راه ها. بله. با هم باشه. بله. و هیچ تالا قرصی و پمادی درست نشده که همه درده رو 100% بتونه استفاده بکنه. باز من به هموطنان میگم که اکثر مردم تونستن از این استفاده بکنن، ولی هیچ متاسفانه نمیتونیم گارانتی بدیم که به همه کمک بکنه 100%. این ببخشید، این پروموشن هایی که میگفتین که مردم میبینن، هموطنان توی تلویزیون ها، اینا همه مریض های خود من بودن. بله. و اینا مریض های واقعی بودن. ما الان توی وبسایتمون یه قسمتی هست که توی آمریکا بهشون بلاگر میگن. بله. اینا مردم عادی هستن که ریویو میکنن یا بررسی میکنن پروداکت های مختلف رو. بله. چه قرصی، چه پمادی، چه هر چیز مختلفی هست. و اینا یک مردمی هستن که وبسایت هاشون رو میبینن، اینا همه با هم روی کامپیوتر صحبت میکنن. یه دنیای جالبی شده. درسته. که همه با هم توی کامپیوتر صحبت میکنن، هر جای دنیا باشن همه مثلا نمیشناسن. و ما هر روز حدود 2 تا 3 تا ریویو داریم از مردم مختلف، اینا همه آمریکایی هم هستن. درست. که این پماد رو استفاده کردن و همشون به اصطلاح مثبت صحبت کردن در موردش. یک مزایایی که داره که شما اول صحبت میکردین، این بوی نداره، به اصطلاح روغنی نیستش و اثر ساید افکت بدی نداره. بله. طبیعی، خیلی از این طبیعی بودنش لذت میبرن. و ما اول که در مورد کرم میخواستم صحبت بکنم و درست کرده بودیم سالهای قبل، این طبیعی بودنش خیلی چیز مفیدی هستش. بله. که خیلی از هموطنانمون هم جامعه های دیگه به قدیم میخوان پیش برن که
به اصطلاح مدیسن پزشکی قدیم از دواهای شیمیایی استفاده نمی‌کردن، از چیزای بله. طبیعی استفاده می‌کردن. بله. ما با اون قبل حالا برگشتیم. درسته. چقدر خوب هست که حالا ما در مورد ناکسیکر صحبت می‌کنیم. یک پمادی هست که هم درد شما رو از بین میبره و هم از مواد طبیعی ساخته شده بدون ساید افکت، بدون عوارض جانبی، که شما با خیال راحت احیانا اگر دردی در بدنتون هست به وسیله ناکسیکر از بین بره. آقای دکتر یک دنیا ممنونم از شما، لطف کردید تشریف آوردید و اینکه هر چند گاهی از راه بسیار دور از واشنگتن دی سی تشریف میارید اینجا و اطلاعات لازم رو به عزیزان ارائه میدید. ما بی صبرانه منتظر ویتامین ها و ساپلمنت های ناکسیکر هستیم، همچنین کپسول های ناکسیکر که شما عزیزان با سرویس خوبی که از الان به بعد در کمپانی ناکسیکر خواهید داشت. قبلا هم سرویس ها خوب بود ولی خیلی از عزیزان به زبان فارسی پیغام میگذاشتن و کسانی که پاسخگوی تلفن ها بودن آمریکایی بودن و متوجه نمی شدن تا بیان آقای دکتر رو پیدا کنن و کسی که بتونه فارسی رو متوجه بشه و پیغام ها رو بگیره. خب می دونید که وقت زیادی رو با این همه گرفتاری صرف میشه و شما عزیزان دیرتر به مقصود خودتون می رسیدید، ولی از الان به بعد این مسئله کاملا حل شده است. خیلی ممنون آقای دکتر. خیلی ممنون، تشکر از شما هر مرکا که افتخار داشتم امروز خدمت شما باشم و از تمام هموطنان عزیز خیلی متشکر به خاطر رشد کمپانی ناکسیکر که شما ها خیلی کمک کردید. خواهش میکنم، علم و دانش شما بود که در اختیار عزیزان قرار گرفت. با تشکر از آقای دکتر رضا قربانی به اتفاق با شما عزیزان خداحافظی میکنیم و تک تک شما رو به خداوند بزرگ میسپاریم. خدا نگهدار. آیا از دردهای مزمن، کمردرد و یا آرتروز رنج میبرید؟ ما به شما ناکسیکر را معرفی میکنیم. ناکسیکر پماد ضد درد، غیر روغنی، بدون بو، با اثر فوری و ماندگاری طولانی. محصولی 100% گیاهی بدون عوارض جانبی. تهیه شده توسط دکتر رضا قربانی، جراح و متخصص در درمان درد، از دانشکده پزشکی دانشگاه هاروارد. ناکسیکر برطرف کننده دردهای عضلانی، مفصلی، عصبی و استخوانی.